مهمترین خبرهای هوش مصنوعی توی 1 دقیقه. شرکت XAI بعد از خرید کرسر گروکبات رو معرفی کرد که حالا هر کسی میتونه باهاش بدون هیچ کدنویسی ایجنت های هوش مصنوعی بسازه. به کلی ابزار مختلف وصل میشه، میتونین بهش آموزش بدین و براش روتین تعریف کنین تا براتون انجامش بده. بالاخره مدل ویدیویی سیدنس 2.5 منتشر شد که میتونیم از مهمترین تغییراتش نسبت به نسخه قبلی به آپلود 50 تا رفرنس و ساخت ویدیوهای 30 ثانیه‌ای اشاره کنیم. این مدل ویدیو ساز همین الان توی هوشا قابل استفاده است و اگه کلمه مدل رو کامنت کنی لینک مستقیمش رو برات میفرستم. شرکت انتروپیک اعلام کرده که از این به بعد روی تمام خروجی‌های کلاد واترمارک نامرئی اعمال میشه، یعنی هر چقدر عکستون یا متنتون رو ویرایش کنین بازم مشخص میشه که با هوش مصنوعی ساخته شده. سونو بزرگترین مدل آهنگساز هوش مصنوعی هم اعلام کرد از این به بعد روی تمام آهنگاش واترمارک هوش مصنوعی اعمال میشه و دیگه نمیتونین به راحتی توی یوتیوب و اسپاتیفای ازش کسب درآمد کنین. اوپن ای آی مدل جی پی تی 56 سول اولترا فست رو معرفی کرد که از این به بعد جوابا رو 14 برابر سریعتر به شما میده. از مهمترین مدل هایی هم که توی هفته گذشته منتشر شدن میتونیم به گروک 4 و 6، جمینی 3 و 7، نیموترون 3 و نیم و دیپسیک V4 پرو اشاره کنیم. اگه میخوای از اخبار هفته بعد جا نمونی، همین الان پیج رو فالو کن.